سلام خسته نباشین. حالتون چطوره؟ خوبین؟ در ادامه مطالب فصل 4 از فیزیک دهم در خدمتتون هستیم. میخوایم یه سری مسئله راجع به فرایند تبخیر و عکس اون که میعانه براتون امروز حل کنیم. با انواع سوالا آشنا بشید. امیدوارم تا آخر ویدیو ما رو همراهی کنید. لایک و کامنت و سابسکرایب هم اگه دوست داشتید بزنید. متشکرم. بدون اتلاف وقت بریم سراغ سوال هایی که در راستای سوال های کتاب هستن. هر کدوم نکته های مخصوص و مهمی درش هست که اینجا براتون همه رو به طور کامل توضیح میدم. ببینید سوال اول میگه 2 لیتر آب در یک کتری که توانش 1.5 کیلوواته وجود داره. چقدر گرما لازمه تا همه آب تبخیر بشه و بگید که این فرایند چقدر طول میکشه. اولین نکته‌ای که بچه‌ها بهتون بگم راجع به لیتره. وقتی که لیتر آبو به شما میده به دلیل چگالی آب که 1000 و از اونجایی که هر لیتر معادل 10 به توان منهای 3 متر مکعبه و اینو اگه تو فرمول چگالی بذارید 10 به توان 3 با 10 به توان منفی 3 میره، پس لیتری که بر حسب در واقع حجم داده به شما همون جرم آب میشه بر حسب کیلوگرم. این نکته اول این سواله. چون گفته چقدر گرما لازمه تا همه آب رو تبخیر کنیم، فرمول در واقع کیو مساوی mLV اینجا به درد ما میخوره که مربوط به گرمای تبخیر این ماده است. 2 کیلوگرم از ماده LV 2256. فقط چون کیلو ژول هست باید تبدیل واحد هم بشه. از اینجا شما جواب به دست بیارین. 2 6 تا 12، 2 5 تا 10 1، 2 تا 4 تا و به این ترتیب میشه 4512 ضرب در 10 به توان 3 ژول. این مقدار گرماییه که برای تبخیر همه آب میدیم. منتها این توانی که تو مسئله داده کجا به دردمون میخوره؟ گفته این فرآیند چقدر طول میکشه. شما میدونین بچه ها توان یعنی مقدار گرمایی که در واحد زمان داره چی میشه؟ در واقع مصرف میشه. این مقدار گرما داره بخار میشه. پس توان همیشه کار انجام شده یا انرژی مصرف شده در واحد زمانه. این فرمول پی توان. حالا شما مقدار کیویی که دارین درش میذارین 4512 ضرب در 10 به توان 3. زمان مجهوله. اینو مساویه با 1.5 کیلو ولت باید بذارین، کیلو وات، چون 1.5 بر حسب کیلو داده شده شما ضرب در هزارش میکنید میشه 1500 و کافیه که دیگه یه طرف این وسطه این کنید و زمان رو از اینجا به دست بیارید. یعنی زمان میشه این عدد. حالا من میتونم اینو با 0 براتون بذارم به جای نماد علمی که بتونید صفراش هم ساده کنید و زمانی که اینجا به دست میارید واحدش حتما تو فرمول اصلی بر حسب چی میشه؟ ثانیه. به این ترتیب مقدار زمانی که طول میکشه تا این فرآیند تبخیر به طور کامل انجام بشه رو پیدا کردیم. این از سوال 1. پس نکتهش که توی چی بود بچه ها؟ لیتر بود. یکی هم توانی که بر حسب کیلووات داده بود و از اونجا زمان خواسته بود. بریم سوال 2. سوال 2 هم سوال بسیار مهمیه. میگه قطعه یخی به جرم 1 کیلوگرم، پس جرمو داده، دمای اولیه‌شو گفته منفی 20 درجه است. اینقدر گرمش میکنیم تا تبدیل میشه به بخار 100 درجه. خب بچه ها برای اینکه یه قطعه منفی 20 بشه بخار 100 درجه چند تا فرایند داریم؟ اینجا باید به فرایندها خیلی دقت کنیم. میگیم یخ منفی 20. حتما اینا رو بچه ها شما هم بنویسید. اول باید بشه یخ صفر. چرا یخ صفر؟ چون میدونید که یخ در نقطه ذوب صفرشه که میتونه تبدیل بشه به مایع، تبدیل بشه به آب صفر، آب صفر بشه آب 100. دوباره چرا 100؟ چون آب در 100 درجه به جوش میاد و تبخیر میشه و از اونجا هم به بخار آب 100. پس چند تا فرآیند شد؟ هر کدومو براش Q1، Q2، Q3، Q4 و Q
بله کیو 4 آخریش میشه. حالا هر کدومو میایم کیو کل رو براش که میخوایم پیدا کنیم فرمول می نویسیم. میگیم یخ منفی 20 به یخ صفر چون تغییر دما داده MC دلتا تتاست. یخ صفر به آب صفر داره ذوب میشه، پس میشه MLF. آب صفر که بشه آب 100 دوباره تغییر دما MC دلتا تتا و آخریش هم آب 100 شده بخار آب 100 تبخیر بچه ها، پس میشه MLV. حالا همه اینا رو باید با هم چیکار کنید؟ جمع کنید. یعنی اول بنویسید Q1 Q2 Q3 به علاوه Q4 و بعد فرمولای هر کدوم MC دلتا تتا به علاوه MLF دوباره MC. البته سی ما اینجا عوض میشه، یکی مربوط به آبه یکی مربوط به یخه، میتونیم بذاریم سپریم دلتا تتا و آخریش هم که حالا با رنگ قرمز بنویسم که ببینید MLV. همه اینا رو باید با هم چیکار کنیم؟ جمع کنیم. و حالا جرمو گفته 1 کیلوگرم، پس 1 ضرب در 30 یخو بهتون داده 2200. دلتا تتاشو من یه دفعه می نویسم 0 منهای منفی 20، یعنی اگر که شما از هم کم کنید 0 منهای منفی 20 حاصلش میشه مثبت 20 به علاوه دوباره جرم 1 LF مون رو داده 337 کیلو جول که ضرب در هزارش میکنیم بشه جول. M سپریم یعنی حالا باید گرمای ویژه آب رو قرار بدیم. جرم همونه، تغییر نمیکنه. به طور تقریبی من همیشه گرمای ویژه آب رو 4200 میگیرم. تغییر دمای 100 منهای صفر که همون 100 اینجا میذارم. MLV فرایند تبخیرمونم دوباره 1 ضرب در LV رو مسئله خودش داده، فقط کافیه در 1000 هم ضربش کنیم. و همه اینا رو دیگه بچه ها شما باید تمام اینا رو اول میدونید اولویت با ضربه، تک تکش حاصل ضربا رو که پیدا کردین بعد بیایید اینا رو با هم دیگه 4 تا عدد میشه جمع کنین، جوابتون میشه کل گرمای لازم برای اینکه 1 کیلوگرم یخ با دمای منفی 20 رو تبدیل کنیم به بخار آب 100 درجه. جواب شما برای من کامنت کنیم ببینم چند در میارین. جواب واحدش هم ژوله بچه ها. اینم از این. حالا سوال 3 میگه در یک روز سرد بخار آب موجود در اتاق، دیدین بچه ها وقتی هوا خیلی سرده شیشه ها بخار میکنن، بعد قطره های آب روش ظاهر میشه. این همینو داره میگه. میگه بخار آب موجود در اتاق روی شیشه به شکل مایع در میاد. اگر دمای شیشه رو 0 در نظر بگیریم بگین که برای اینکه 50 گرم آب روی شیشه تشکیل بشه چقدر گرما به شیشه داده میشه. یعنی آب گرما از دست میده، پس میشه منفی M LV چون بخار آب داره به آب تبدیل میشه. خب جرممون 50 گرمه که میشه 500 کیلوگرم. علامت منفی رو فراموش نکنیم، من با رنگ قرمز میذارم. LV هم که 2490 که باید ضرب در 1000 بشه که بشه بر حسب ژول. اول میتونید 1000 رو توی این 500 ضرب کنید بگید میشه منفی 50 و بعد ضربش کنید در 2490. اینجا دیگه واحدتون میشه ژول. چرا منفی شد؟ چون گرما گرفته میشه، عمل میعان داره انجام میشه، یعنی بخار آب تبدیل میشه به آب، عکس عمل تبخیر میشد میعان. اینا تو ویدیوهای قبلی بهتون گفته بودیم. و چون فرآیند گرمادهه، گرما از بخار آب گرفته میشه سرد میشه، علامت منفی به این دلیل گذاشته میشه. اینم از سوال 3. آخرین سوال خیلی سوال مهمیه بچه ها توی کتاب. این دقیقا سوال آخر فصل کتابه و به نظر من جزو سوالای خیلی مهمه و معمولا هم بچه ها توش ایراد دارن. اینو خیلی بیشتر دقت کنید. میگه در یه چاله کوچیکی 1 کیلوگرم آب 0 درجه قرار داره. اگر بر اثر تبخیر قسمتی از آب تبخیر بشه، هم منظورش تبخیر سطحیه، و بقیهش چی بشه بچه ها؟ یخ بزنه. میخوایم ببینیم چه جرمی از آب، یعنی چه مقدار از آب چی شده؟ یخ زده.
خب شما اینجا 2 تا کیو دارین. یکی از کیوهاتون مثلا اگه بذارید کیو 1 مربوط به اینه که تبخیر صورت گرفته، یعنی آب بخار شده، پس میشه MLV. نمیدونم چه جرمی بخار شده، مثلا میذارم M1. میگم M1 ضرب در LV من که 2490 ضرب در 10 به توان 3 هست، میشه گرمایی که لازمه برای تبخیر. یه مقدار از گرما هم باعث میشه که آب یخ بزنه. باز جرمشو نمیدونیم. این دفعه چون آب داره یخ میزنه منجمد میشه، پس میشه M2LF، یعنی انجماد فرایند گرماده منفی M2LF در واقع. اینا حالا چون جرمشو نداریم پس میذاریم منفی M2. LF مونم 334,000 که واحدش جول بشه. بچه چون در واقع گرمایی که اینا میگیرن، یه مقدار گرما باعث میشه که این تبخیر کنه، یه مقدار گرما باعث میشه که این منجمد بشه. اگر شما اینا رو حاصلش رو مساویه با 0 بذارین یا Q1 رو مساویه Q2 بذارین، از اینجا میتونید جرم یخ رو پیدا کنید. یه نکته دیگه هم که داره اینه که بچه ها جرم یخی که شما داشتید کلش بوده 1 کیلوگرم. یعنی اگر M1 رو با M2 جمع کنید حاصلش میشه چی؟ 1. چون من اومدم قراره که ما جرم آب یخ زده رو پیدا کنیم، یعنی M2 رو قراره به دست بیاریم، میتونیم بگیم خب پس M1 رو میتونم بنویسم 1 منهای چی بچه ها؟ M2 و بذارم تو فرمول. خب پس M1 من در واقع میشه M1 ضرب در 2490. میتونم یه صفرشم روی این ببرم 10 به توان 4 مساوی هستش با این M2 که در واقع ضرب در 334 ضرب در 10 به توان 3. البته اگر اینو همون 0 بذاریم اینم توان 3 بهتره، از این جهت که این 10 به توان 3 ها با هم از طرفین خط میخوره و شما کافیه که به جای M1 تون اینجا بذارید 1 منهای M2، چون جمع جرم M1 و M2 برابر با 1 بود، ضربش کنین در 2490 مساوی بشه با M2 در 334. 10 به توان 3 ها چی شد؟ با هم خط خورد. حالا اگر اینو ضرب کنین جمله های M2 رو یه طرف بیارین خیلی راحت M2 به دست میاد. اگر من اینو ضرب کنم میشه 2490 منهای 2490 M2 مساوی هستش با M2 ضرب در 334. حالا جمله های M2 رو همه رو یه طرف میبرم، 2490 رو نگه میدارم، 334 M2 اینم بره اونور مثبت میشه با 2490 M2. شما از M2 های اینا فاکتور میگیرین و کافیه که طرف معلوم یعنی 2490 رو تقسیم کنید به جمع این دوتا عددتون، یعنی 2490 با 334 جمع میشه، اینم میشه 2824. عددی که به دست بیاد واحدش چی میشه؟ کیلوگرم. فقط نکته این بود که اولا مقدار گرمای هر دو برابره، چون همون اندازه که گرما باعث میشه که این تبخیر بشه در همون اندازه هم گرما باعث ذوب یا انجمادمون در واقع میشه. پس به این دلیل این دوتا کیو ها رو میتونیم با هم برابر بذاریم یا بگیم جمع اینا مساوی 0 و به این ترتیب مقدار M2 رو پیدا کنیم. چون جمع دوتا جرم هامونم 1 کیلوگرم بود، M1 رو که لازم نداشتیم حذف کردیم، 1 منهای M2 گذاشتیم و دیگه بقیهش یه معادله ریاضی بود که به این ترتیب جرم یخ رو تونستیم به دست، یا مقدار جرم آبی که تبدیل شد به یخ رو تونستیم به دست بیاریم.
از اینکه تا آخر ویدیو با ما همراه بودین و ما رو تماشا کردید خیلی خیلی ممنونم. لایک و کامنت و سابسکرایب فراموش نشه. خدا نگهدار.